دشمن که ما را هر چی میگن، دشمن گله‌ای نداره. دشمن در مطبوعات خود به جنگ سرد عقیده داره و جنگ سرد میدونه و میفهمه که چی رقم اونا هدف انتخاب کنن و روی هدف ترکیز کنن. اما این مسئله تنها از طرف دشمن نیست. مسلمان هایی که خود مسلمان میگه و دیندار و متدین هم میگن، اونا هم تحت تاثیر مطبوعات دشمن آمده و اونا هم به یک عقیده هستند که یک عده مسلمان به نام مسلمان معتدل خود از جهاد دور گرفته و ما را متشدد خطاب میکنه. و یک عده جوانا هم ممکن از قلت فهم دینیشان این مسئله را فکر کنن که معلومات دینی ندارن، به خاطر از اینکه اونا تعلیمات مسلکی از علوم شرعی ندارن، ممکن در این مغالطه واقع شوند. مگر یک عده مردم این فهمیده و دانسته به حیث یک حربی مطبوعاتی به ضد ما استعمال میکنن. بین با هم